چقدر سرمایه ما داریم. دنیای سرمایه است، ولی این سرمایه ها روز به روز از دست ما میره، کسی متوجهش نمیشه. وقتی مبلغی مال ضرر میکنیم فکر میکنیم سرمایه از دست ما میره، اما وقتی یک جوانی که از خدا خواستیم تا جوان بده حالا داده معتاد میشه فکر نمیکنیم سرمایه از دست میدهیم. پسر فلانی معتاد، پدرش هم معتاد بود، بس به همین راحتی. پسر فلانی پدرش هم معتاد بود. در صورتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم جوان یهودی مریض شده بود، میرفت به عیادتش، اصرار میکرد ای جوان بگو لا اله الا الله آخر عمری. پدرش هم ایستاده بود، نگاه میکرد تو چهره رسول الله صلی الله علیه و نگاه میکرد تو چهره پدرش. از بس که اصرار کرد اون جوان گفت، دیگه پدرش به رحم آمد، گفت ات ابوالقاسم، اون چیزی که ابوالقاسم میخواد بهش بده. گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله صلی الله علیه و سلم. شهاده داد، جان و تسلیم جان آفرین کرد. پیامبر با خوشحالی پرید توی کوچه و همینجور که از لبخند شدید و شادی شدید سپیدی دندان مبارکش آشکار شده بود و میخندید و خوشحال بود، میگفت الحمدلله الذی انقذه بی من النار. الحمدلله که با اصرار من و دعای من و تلاش من خداوند منو عامل خیری قرار داد که این جوان یهودی به جهنم نرود و اون را از آتش جهنم نجات داد. امروز ما جشن میگیریم که بچه هامون شراب میخورن. بزرگا و ریشسفیدام دست به کمر زدن ایستادن، شاهد رقصیدن بچه هاشون هستن که با شراب چطوری میرقصن. شراب بهشون شیطان داده. بزرگان قوم که عروسی غیر اسلامی و سالم رو برگزار میکنن، همه ایستادن صف کشیدن، لوتی هم میزنه، جوان هم شراب خوردن، مکدبرام در آوردن، کابلام در آوردن، همه دارن میرقصن، اینا هم خیلی خوشحالن، همه تماشا دارن میکنن که چطوری شیطان این انسانها رو سبک کرده و مثل کوه بودن با ایمانشون مثل کاهشون کرده و شکارشون کرده. بعد میگیم جامعه ما اصلاح نمیشود. خطاب من به شما تنها نیست، این مشکل کل جامعه است. دیشب من در اون گوشی استان بودم، روستایی به اسم کنارزرد، 1.5 ساعت از لمزون خاکی داشت. تعجب میکردم، جوانایی میدیدم که دم خطاشون عجیب بود، جوانایی میدیدم که نمیدونم لباساشون عجیب بود. میگفتن ماهواره اینجا خیلی فعاله. چرا درس نمیخونن بچه ها؟ چرا ابزاری که میتونه در خدمت بشریت باشه بر علیه بشریت استفاده میکنن؟ این دوربین ها برای چیه؟ برای که این سخنرانی و این مسائلی که از خدا و رسول خدا گفته میشود ضبط بشه و تکثیر بشه و در اختیار کسانی که حضور نداشتن قرار داده بشه، با تأنی دقت بکنن و گوش بدن و متحول بشن و از همین CD ها ایمانشون رو افزایش بدن. ولی امروزه با موبایل مسیج های نادرست، عکس های لختی میفرستن برای همدیگر. تو مسیجشون چه عکس هایی که نیست برای همدیگر میفرستن، در صورتی که همین موبایل زنگ میزنن، از دبی زنگ میزنن، از اون گوشه ایران زنگ میزنن. تولد پیامبر اکرم، پیامبر عظیم و شأن اسلام بر شما و خانواده محترم شما مبارک باشد. امیدوارم که خداوند پیروی از سنت خدا و رسول خدا را با این تولد نصیب شما و خانواده شما بگرداند. روزی عید قرآن قربان می شود، طرف تو دبی نشسته مسیج میفرسته عید سعید قربان بر شما و خانواده محترم شما تبریک عرض می کنم. امیدوارم که هر روز شما با طاعت خدا عید باشد. نوار کامل قرآن تو همین موبایل ضبط می شود، تو همین موبایل یک ختم کامل میتونه ضبط بکنید. روز به روز پیشرفته می شود. میموری هایی داره میاد که خدا میدونه چقدر فیلم و عکس جا میگیرد. همین مسیج به هم تبریک بگید. یکی از شاگردانم دیشب یه مسیجی فرستاده بود، معلم عزیز روزت مبارک باد. تو ماشین داری تو جاده میری مسیج میاد نوشته معلم عزیز روزت مبارک باد. آدم با یه موبایل شارژ میشه، نشاط بهش دست پیدا میکنه، اما جوانای ما موبایل دستشونه
یه خط 700,000 تومان، 800,000 تومان، 300,000 تومان گوشی خریدن که فقط عکس لختی رد و بدل بکنه. یعنی این موبایل برای نابود کردن اخلاقه. طرف با شخصیت یه دفعه میبینی که ناخودآگاه موبایل زنگ میخوره، نوار ساز گذاشته، زنگ موبایل سازه. حالا نگاهش میکنی از کجاست؟ کوت و شلوار و کراواتی، زنگ موبایل سازه. همه نگاه میکنن تو هواپیما، تو نمیدونم تو فلان، تو ماشین، تو ایستگاه فلان، تو فرودگاه. این بعضی موقع دیگه فراموش میکنه سر نماز هم بازه. باور بکنید تو نماز جمعه یک دفعه موبایل زنگ خورده که داره جاز میزنه تو صف نماز. این چه کاریه؟ 1,000,000 تومان دادید، ولی ما عادت میکنیم که وقتی درد و مشکلات ما را میگن میخندیم، فکر میکنیم جوک داره میگن. اینا همش درده. ما را آلت دست کردن، میچرخونن به هر طرفی که دوست دارن. هم پول ما میخورن، هم با این امکانات ما جامعه ما رو فاسد میکنن. فساد دستمون دادن. یالا دکمه بزن، نیاز نیست ماهواره داشته باشی، دکمه بزن همینجا، هرچی میخوای توش میفرستید. شرط نیست که عالم دین باشی سخنرانی بکنی، همین موبایل تو اسلامی بکن، موبایلت مؤمن بکن. امروز شیطان خیلی حرفه‌ایه، مثل شیطان 300 سال پیش نیست که زمان اولاغ بوده. امروز شیطان موبایل دستشه، امروز شیطان ماهواره در اختیارشه، امروز شیطان انگلیسی داره صحبت میکنه، امروز شیطان هنرهای نازیبا رو زیبا جلوه میدهد. خیلی مدرنه. امروز شیطان اینترنت و ماهواره و موبایل و کامپیوتر و امکانات زمانش و امکانات عصر دستشه. شیطان امروز حرفه‌ای است، مؤمنین هم باید حرفه‌ای باشن. با همین موبایل در 1 ساعت جلوگیری از 4 تا خودکشی شده با همین موبایل. چقدر سوال شرعی دارن، تو اون گوشی دنیاست نمیخواد ببیندش، زنگ میزنه این مشکل دارم راهنمایی میکن. موبایل شده وسیله راهنمایی و نجات و ارشاد.